پدر با پسر گفت به قهر، پدر با پسر گفت به قهر که تو آدم نشوی جانی پدر. حیفیان عمر که ای به سر و پا در رهی تربیتت کردم صرف. دلی فرزند از این حرف شکست، بی خبر از پدرش کرد سفر. رنجی بسیار کشید و پس از آن رنجی بسیار کشید و پس از آن زندگی گشت به کامش چو شکر. عاقبت شهرت و والایی یافت، حاکم شهر شد و صاحب زر. چند روزه بگذشت و پس از آن امر فرمود به دیداری پدر. پدرش آمده از راه دراز، نزد حاکم شد و بشناخت پسر. پسر از غایت خودخواهی و کبر نظر انداخت به سر و پای پدر. گفتی که تو حاکم نشوی، تو کنون حشمت و جا هم بنگر. پیر خندید و سرش داد تکان، گفت این نقطه برون شد زیدر. من نگفتم که تو حاکم نشوی، گفتم آدم نشوی جانی پدر.